سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. متاسفانه دشمن در 45 سال اخیر با انواع جنگ‌های ترکیبی تلاش کرده تا آداب و سنن تاریخی ما رو نابود کنه. عید نوروز، سفره هفت‌سین، چهارشنبه سوری، سپندار مزگان، شب یلدا، جشن مهرگان و خیلی مناسبت‌های تاریخی دیگه که ریشه در فرهنگ آریایی ما دارن. اما این بار دشمن دست روی خط قرمز ما گذاشته. این بار عناصر نفوذی تلاش کردند تا با تصویب قانون تعطیل شدن شنبه ها تبر به کمر ما بزنن و آیین باستانی شب جمعه رو از معنا تهی کنن که خوشبختانه با هوشیاری مسئولین انقلابی باز هم تیر دشمن به سنگ خورد. از بین این همه مشکلات اومدن تقلیل ساعات کاری رو محور قرار دادن. روز جمعه که روز عبادت رو تحت شعار قرار بده. آیا تعطیلی شنبه که در این تحت پیشنهاد شده است آثار سوء فرهنگی دارد؟ آثار سوء فرهنگی یعنی چی؟ نگران چی هستین؟ نماز جمعه؟ خب اسمشو بذارین نماز شنبه. فکر کردید اگه به جای جمعه ها شنبه ها بشینیم پای عربده‌های احمد خاتمی و گریه‌های حاج آقا صدیقی و مرگ بر اینون بگید خدا صداتون رو نمیشنوه؟ خب اصلا مگه تا الان شنیده؟ اگه شنیده بود که آمریکا و اسرائیل و انگلیس و 2/3 اتحادیه اروپا تا الان نابود شده بودن. با این وضعیتی که رژیم صهیونیستی داره قتل و غارت میکنه این پیام قشنگی هم نداره تعطیلی شنبه. یعنی اینکه حالا ما الان تو این وضعیت، یعنی چون اونا شنبه هاشون تعطیله ما نباید شنبه هامون تعطیل بشه؟ یعنی هر کاری اونا میکنن ما نباید بکنیم؟ خب الان ملت تو آمریکا و اسرائیل روزی 2-3 بارم میرن مسترا میشاشن. ما چی کار کنیم؟ بریم توی سینک ظرفشویی بشاشیم یا تو دهن شما؟ توالت‌های فرنگی ایستاده در مجتمع‌های تجاری تهران با مطالبه‌گری مردمی جمع‌آوری شد. این مطالبه‌گرها اگه اینقدر که نگران سرپا شاشیدن مردم توی توالت بودن، یکم من واسه جفت پاریدن شما توی مملکت نگران می‌شدن، الان دلار به جای 60,000 تومان 6 تومن بود. کشورهای عربی حوزه خلیج فارس در سال 2008 تصمیم گرفتند که شنبه ها تعطیل باشه. آقای کوچکی نژاد گفتید که تعطیلی شنبه از نظر مثلا حوزه های علمی ممکنه که مسئله‌ای براشون داشته باشه. خداییش واسه حوزه علمیه آخه چه اهمیتی داره چه روزی تعطیل باشه؟ اصلا باز و بسته بودن اون خراب شده به حال کسی فرقی هم میکنه؟ مگه تو روزهای غیر تعطیل اونجا فعالیت مفیدی انجام میشه؟ اونا باید یه فکری واسه تعطیلی مخشون بکنن نه تعطیلی آخر هفته. خب حالا شدیم پنجشنبه جمعه، چند تا دلیل دوست دارم. یک میگیم 2 روز بشود که نرخ افزایش جمعیت بره بالا. خب تو تهران آیا نرخ باروری مردم افزایش پیدا کرده تعطیلی پنجشنبه که داشتن؟ آقا با گوشت کیلویی 800,000 تومان و پوشک بسته 200,000 تومان و شیر خشک 1 میلیونی شما 7 روز هفته رو هم تعطیل کنید نرخ باروری هیچ تغییری نمیکنه. اونایی هم که تو کار جهادی فرزند آوریان کلا شب جمعه با شب شنبه و شب یکشنبه و شب دوشنبه و شبای دیگه هیچ فرقی براشون نداره. اونا کمر رو وقف نظام مقدس کردن فی سبیل الله تلمبه میزنن. من اینجا یه خبر خوش به شما بدم که امسال در 14 استانمون نرخ باروری افزایش پیدا کرده. الحمدلله. ایشون مثلا نماینده مردم اصفهان در مجلس انقلابی هستن. یه جوری با ذوق و شوق و لبخند گفت میخوام یه خبر خوش بدم که گفتم لابد میخواد از جاری شدن آب در بستر زاینده رود بگه. نگو خبر خوشش جاری شدن آب در بستر مردمه. در کشوری که تمام دشمنانش اذعان میکنن اینجور با سرعت و با حکمت داره پیش میره، ما این ها کشوری که اینجور نزدیک قله است ماییم.
فقط از اونجایی که قلهش خیلی قله نوک‌چیز و خطرناکیه مواظب باشین وقتی رسیدین نوکش نره تو تون. قد را جراحی کنه در بیاره، بعد یه دفعه میدیدین قد پخش شده. یه پزشک حاضر میاد اول با دارو دادن اندام ها رو آزاد میکنه. الان طرح نور هم همین کارو میکنه. خب دکتر یعنی شیمی درمانی داره میکنه دیگه. نه تو طرح نور هم میرسه. طرح نور همین طرحی که یه عده بیافتن تو خیابون سرشون رو تا بیخ بکنن تو ما تحت مردم. والا تا جایی که من میدونم در علم پزشکی به این کار میگن کولونوسکوپی، نه شیمی درمانی. کانادا، آمریکا طرف از مقاومتش رو میگه میخواد ببره خونه، باید ظرف روپوشدار باشه، پیدا نباید. فقط بخش روپوش داشتنشو میبینی؟ اینکه خرید و فروشش آزاده و کسی به خاطر خوردن اتانول مسموم نمیشه رو ندیدی؟ شما هم خرید و فروش مشروب آزاد کن تو ایران، من قول میدم مردم مقنعه و چادر سر بطری عرق سگشون بکنن. ما در خودرو به نامیم کشورهای آفریقایی به شدت طالبن. نکنید این کارو، گناه دارن. میخواین همون چند تا آدمی که تو سومالی و اتیوپی و کنیا و جیبوتی و اوگاندا از خشکسالی و گرسنگی و قحطی و بیماری جون سالم به در بردن و با پراید و تیبا و پژو پارس به کشتن بدی؟ کشورهای اروپایی هم نه اروپایی ها، مثلا برخی کشورهای اروپایی اونا هم طالب هستن. حالا ممکنه از خودتون بپرسین مگه کسی هم پیدا میشه که حاضر باشه با وجود بنز و بی ام و آودی و آلفا رومئو و فیات و لندروور و فورد و مکلارن بیاد از ایران خودرو و سایپا ماشین بخره؟ در جوابتون باید بگم بله. متاسفانه اخیراً در بین مردم اروپا هم آمار افسردگی و تمایل به خودکشی زیاد شده. بابا اگر واقعا این پارس تا امروز آدم کشته، بذارین 6 ماه دیگه هم بکشه. من فقط نمیدونم با این میزان کشندگی چرا پسوند پارس گذاشتین پشتش؟ پژو سارس مناسب تر نیست؟ بعدم با این روند چجوری میخواین جمعیت کشور رو 2 برابر کنید؟ شما به جای اینکه مردم رو مجبور کنید خط تولید بچه سازیشون رو راه بندازن، خط تولید خودروسازیتون رو متوقف کنید، اثرگذارتر نیست؟ سازمان ملی استاندارد اعلام کرد به دلیل وجود نقص ایمنی بحرانی در خودروی X55 تالیدیه شرکت مدیران خودرو تا اطلاع ثانوی شماره گذاری این خودرو متوقف می شود. X55؟ چرا 55 حالا؟ ماشینی که به 1000 امید و آرزو میخری بد میشه بلای جون تو عامل بدبختید. X57 اسم مناسبتری نیست براش؟ دلیلش اونایی که انقلاب کردن بهتر میدونن. بازدید رئیس جمهور از 35مین نمایشگاه بین‌المللی کتاب تهران. شک ندارم این بابا آخرین کتابی که مطالعه کرده دفترچه راهنمای نصب و راه اندازی سیفون توالت خونه‌شون بوده. بعد حالا واسه ما میاد بازدید از نمایشگاه کتاب. میرسن اینجا میگن که خوشحالیم باز شما رو میبینیم. این برای 1 سال ما کار کردیم. واسه 7 پشت ما هم کافیه. البته میدونید که ایشون خودش یه انتشارات بزرگ داره. دفتر حفظ و نشر آثار آیت الله دکتر پرپکان. که البته عموم مردم به عنوان شبکه فاضلاب سراسری کشور میشناسن. کتابی که 5 بار از آقا عالی فرمودن در موردش در تقریضشون. مخاطبای ما این کتاب رو پیش خرید میکنن و خلاصه شهدای انقلاب اسلامی انجام شد. بر اساس یک روش بومی حل مسائل علوم انسانی را. دنبال چه کتابی میگردی حالا؟ چه کسی پهن مرا جابجا کرد؟ آقای رئیسی از غرفه دانشجویان فلسطینی در ایران هم بازدید داشت. بچه‌های خودمون این از غزه اومدن، وان هدیه به شما تقدیم متشکرم. خیلی پس مگه بهونه ارزشه واسه نرفتن به غزه این نبود که غزه محاصره است نمیشه رفت؟ پس اینا چه جوری اومدن؟ چه جوری میخوان برگردن؟ کاش حداقل موقع برگشت هر کدومشون 1-2 تا ارزشی قایم کنن لای حوله تو چمدون با خودشون ببرن غزه. هم اونا به آرزوشون برسن هم ما. آقای دکتر این جلسه های شورای نگهبان چجوریه؟ مثل بقیه جلسات مسئولان کشور دیگه. یه عده پیر و پاتال میشینن دور یه میز، پرتقال و خیار و موز و شیرینی میخورن. بعد کارشون که تموم شد شلوارشون رو میکشن بالا، زیپشون رو میبندن، سیفون رو میزنن، میرن خونه. اصلا عضو شورای نگهبان بودن شغل حساب میشه نمیشه؟ آره خب اگه شما نوبتگیر بانک و پلاک مخفی کن و اتوبان و گریه کن مراسم ختم و دعانویس و شاهد دادگاه و بقیه مشاغل کاذب رو شغل حساب کنی، عضویت در شورای نگهبان چرا شغل حساب نشه؟ و خودش بازنشستگی داره؟ بازنشستگی اداری نداره. والا با توجه به وضعیتی که رئیس اون شورا داره بعید میدونم. طرف داره زنده تجزیه میشه و کم کم تبدیل میشه به خاک، ولی هنوز اونجا مشغوله، فرصتی برای بازنشستگی نداره. تو جمعیت حالشون چطوره؟ مشکل جسمانیشون؟ الحمدلله جلسات شورای نگهبان شرکت میکنند و
صحبت هم میکنند و عرض کنم که سر حال هستن الحمدلله. میگه صحبت میکنه. طرف رئیس یکی از تاثیرگذارترین نهادهای سیاسی کشوره و از کار افتادگیش به یک مرحله‌ای رسیده که صحبت کردن جزو آپشناش محسوب میشه. مرتی که مگه داری در مورد کاسکوی خونگی حرف میزنی؟ یعنی شوخیایی که باشون میشه با اطلاع جنتی میشه در فضای مجازی رو شما به اطلاعشون بله. شت واقعا معذب شدم به خدا. یعنی ممکنه الان خود حاج آقا شخصا مشغول تماشای چند شنبه باشه؟ جدی میگی؟ خدایی جدی میگی یا نه؟ اگه واقعا نشونش میدی که خب من از فرصت استفاده کنم شوخیو بذارم کنار، از طرف 80 میلیون ایرانی جدی چند تا فحش آبدار نثارش کنم. خودشون موبایل دارن آقای جنتی؟ نه ندارن؟ نه بابا بعیده. تو هم چه انتظاراتی از انسان‌های ما قبل تاریخ داری؟ این بنده خدا رو ولش کنید، دم انتخابات میره بالای پشت بوم شورا خبر عدم احراز صلاحیت کاندیدا رو با دود علامت میده بهشون. واکنششون قدیم معمولا میگن اهمیتی نداره، حالا خیلی اهمیتی نمیدن به اینکه حالا مثلا مطلبی علیه ایشون هست و اینها. نمیخندن؟ چرا یه وقتاییش که قابل خندن باشه میخندن. اون جوکایی در موردش میگن و میگیم که قابل خندیدن هستن. مشکل اینجاست که اون بابا خودش قابلیت خندیدن نداره. یعنی کلا قابلیت ابراز احساسات نداره مگه واسه کودکان سومالیایی. وقتی نمیتونه گریه نکنه، وقتی میبینه یه بچه سیاه سومالی اشک داره از چشمش میریزه و با این چشم اشاره میگه من گرسنه‌ام، من تشنه‌ام، من مریضم، من دوا میخوام، میتونه آدم راحت بشینه و بخوابه. حتما شنیدید دیگه، آدمو وقتی میخوان به یکی تیکه بندازن میگن طرف اشک تمساح میریزه. بعد از پخش این ویدیو تمساح خودشون وقتی میخوان به یه تمساح دیگه تیکه بندازن میگن طرف اشک جنتی میریزه. هیچ خانومی عضو شورای نگهبان نیست. هیچ معنی نداره. یه جور میگه چرا هیچ خانومی نیست، انگار مریم میرزاخانی و انوشه انصاری و یاسمین مقبلی گزینه‌های عضویت در شورای نگهبان بودن. فرقی هم میکنه مگه؟ حالا اون خانمای عضو مجلس و عضو هیئت دولت و عضو تخت خواب رئیس جمهور بود و نبودشون اثری هم داره مگه؟ آقای دکتر شما در گوشی موبایلتون چه نرم افزارهایی دارین؟ یعنی شبکه‌های اجتماعی اینا رو می‌فرمایید؟ بله اینا رو که دارن. شماها انگار به جز سادیسم مازوخیسم هم دارین ها. خودتون یه چیزی رو فیلتر میکنید که کسی نصبش نکنه، بعد خودتون همونی که خودتون فیلترش کردید و نصب میکنید رو گوشی خودتون که مجبور بشید با هزار بدبختی فیلتر شکن بخرید واسه خودتون. میخواستم بگم مگه مغز خر خوردید، ولی دیدم نه بابا، خر مغز شما رو اگه بخوره از اینی که هست خرتر میشه. نظر خودتون در مورد فیلترینگ چیه؟ همه جا فیلترینگ هست، مرزهاش مقداری متفاوت هست. فیلترینگ که میگین همه جای دنیا هست، حجاب هم که میگین همه جای دنیا هست، اختلاس و فقر و فساد و گرونی و سرکوب و اعدام و زندان هم که میگین همه جای دنیا هست. خب پس دیگه چیه انقلابتون رو میخواین صادر کنید؟ صادر کردید تموم شده رفته. رفتی بزن کنسرت الان؟ یادم نمیاد رفته باشم. این اعتراف بدیه؟ نه بابا اعتراف بدی نیست. مگه اعضای القاعده و طالبان و داعش و بوکو حرام و بقیه تروریستای منطقه کنسرت میرفتن که توی جایشی بابت نرفتنش خجالت بکشی؟ راحت باش. یا توی مثلا در حال رانندگی آهنگی هست زمزمه کنی؟ نه بیشتر صلوات میفرستی. خب شما احتمالا ماشین زیر پات پراید و پژو ایران خودرویی و سایپایی نیست، وگرنه به جای صلوات بعد کل مسیر رو اشهد میخوندی. آخرین فیلمی که دیدید چی بود؟ بازی اعتراف وحشتناک بکنم، اینطور نیستم که پاشم برم فیلم و اینا بدم. جشنواره فجر که میشه اجباراً میریم. اجباراً یعنی یه مش آدمی که تا حالا تو عمرشون نه سینما رفتن، نه کنسرت رفتن، نه فیلم دیدن، نه آهنگ گوش دادن، جمع میشن یه جا دور هم. یه سری آدم دیگه که اونام تا حالا تو عمرشون نه سینما رفتن، نه کنسرت رفتن، نه فیلم دیدن، نه آهنگ گوش دادن رو تایید صلاحیت میکنن که اونا بیان واسه سینما و موسیقی و فرهنگ و هنر مملکت تصمیم بگیرن. اگر قرار باشه یک بار دیگه رؤسای جمهور سابق رو دوباره مثلا بیاد در شورای نگهبان، همشون رو رد میکنید دیگه یا تایید میکنید؟ چجوریه؟ اکبر استخری و محمد صیغ خون و محمود حاله و حسن چاخانه میگی؟ اونا که هم خودشون هم هر کسی بیشتر از نیم ساعت تو دفترشون نشسته بوده رو از دم رد صلاحیت کردین رفته. وعده صادق احساس غرور ملی بود. از کدوم قسمت احساس غرور کردید دقیقاً؟
اونجایی که موشکاتون ساعت 12 شب با دلار 60 تومانی شلیک شدن و ساعت 6 صبح با دلار 70 تومانی خوردن به تپه‌های تل‌آویو؟ ما در اول دولت مواجه بودیم با مشکل کرونا. به نظر ما رسید که یکی از جلوه‌های عقلانیت انقلابی همین رفع مشکل واکسن برای کرونا بود. عقلانیت انقلابی؟ انقلابی اگه عقل داشت اون موقع که همه دنبال زدن واکسن توی بازوشون بودن نمیرفت دنبال روغن بنفشه کردن توی ماه تحتش. البته مردم اگه میدونستن این 3 دوز واکسنی که خورد توی بازوشون قراره 3 سال بخوره توی سرشون ترجیح میدادن کرونا بگیرن. واکسن آسترازنکا از سراسر جهان جمع‌آوری شد. حالا باز خوبه اونا یه واکسنی ساختن که در سراسر جهان پخش بشه که الان بخوان جمعش کنن. اون برکت شما رو که بسیجیای توی پایگاه و آخوندای توی حوزم زیر بار زدنش نمیرفتن. یادتونه چقدر تو سر مال میزدیم؟ یادتونه میگفتیم که این واکسن‌های تولید داخل و بی خیال و در به در دنبال همین واکسن به اصطلاح خارجی آسترازنکا میگشتیم؟ واقعا واکسن‌های خوبی هم بودن، بدون کوچکترین عوارض، بدون کوچکترین اثر منفی، بدون هیچ گونه اثر مثبت، بدون خاصیت. یعنی حتی خواص دارویی بخور نعنا به مراتب از واکسن فخرا بیشتر بود. این نگاهی که نگاه دیپلماسی التماسی باشه، ما معتقدیم این نگاه جواب میده. البته این رویکرد که تو در برقراری روابط بین المللی پیش گرفتی اصلا در حد همون دیپلماسی هم نیست. این نهایتاً 6 کلاسی باشه. تمام آسیا و در بخش‌های مختلف حتی کشورهای اروپایی اگر بخوان با جمهوری اسلامی ارتباط خوبی داشته باشن، ما آمادگی داریم که دست همه رو به گرمی بفشاریم. میگن یه جوون علاف بیکار بیار معتاد رفته بود خواستگاری یه دختر همه چی تموم. بهش گفتن نتیجه چی شد؟ گفت 50% اوکیه، ما که راضیم. حالا شما هم دست آوردی جلو آماده فشردنی، ولی فعلا کسی دست که هیچی، دستش هم نمیده دستت. شما یکی از وعده هایی که مطرح کرده بودید بحث 4 میلیون مسکن در 4 سال دوره ریاست جمهوری شما بوده. گمان میکنید که تا پایان دولت چه اتفاقی قراره بیفته؟ خانوم مجری، حالا این بابا که نه عقل درست حسابی داره نه سواد درست حسابی، یه چیزی همینطوری پرون. تو چرا جدی گرفتی؟ الان تو کلش آف کلنز هم یه نفر بخواد 4 میلیون خونه بسازه بیشتر از 4 سال طول میکشه. من روزانه آمار میگیرم، روزانه، نه هفتگی. من روزی برایم نمیگذره الا اینکه از وضعیت کالاها، از وضعیت سفره مردم و زندگی مردم با اطلاع هستم. والا با این کاریزمایی که این بابا داره من بعید میدونم آمار سفره خونه خودش هم بهش بدن. یعنی زنگ بزنه خونه بگه جمیل شام چی داریم، بهترین جوابی که میشنوه اینه که حالا بیا یه چیزی کف میکنه دیگه. 47% ما باز تورم داشتیم، الان رفته تو کانال 30% تورم، داره کاهشی میشه. ببین من خودت و اون دولت و اون تورم و همه رو با هم کاهیدم که 3 ساله داره کاهش پیدا میکنه اما قیمت ها روز به روز میره بالا. ما معتقدیم دشمن دنبال حیازدایی از جامعه ماست. مردم متدین ما اجازه نخواهند داد دشمن به این هدفش برسه. بابا اون دشمنه بدبخت اگه اینقدر قدرت و نفوذ داشت فکری واسه جامعه خودش میکرد که وسط دانشگاهش با چپیه فلسطینی خطبه نماز جمعه اقامه نکنن. بحث گشت ارشاد مدیران اون رو فکر میکنید چقدر درش موفق بوده؟ تقریبا همونقدر که در بحث ساخت 4 میلیون مسکن و بحث تورم تک رقمی و بحث افزایش سرعت اینترنت موفق بوده. 9%. این گشت ارشادی که من قول دادم به مردم ما عملیاتیش کردیم. اطلاع هم بدید که مثلا توسط این گشت ارشاد کسی گرفته شده از مدیرانتون و اعلام بکنید؟ اگه عملیاتیش کرده بودی که الان باید کل جلسات هیئت دولت رو به جای ساختمون پاستور تو بازداشتگاه وزرا برگزار می‌کردی. بعضی از رؤسای کشورها گاهی میان مهمان ما میشن، تعجب میکنن، میگن ما در شگفتیم، کشوری که تحریم داره، تهدید داره، چگونه اینقدر رشد درش اتفاق افتاده؟ تا حالا شده یه بار از خودت بپرسی این بعضی رؤسای کشورها چرا این تعریف تمجیدا رو توی خلوت‌های 2 نفره در گوشی به خودت میگن؟ چرا هیچ وقت جلوی جمع و رو به دوربین همچین صحبتی نمیکنن؟ چون میدونن اونقدر شره که هیچ ابلهی جز خودت باورش نمیکنه. مبادا کاری تأخیر بیفته این که بگیم اگر فلان کار انجام بدیم ممکنه احیانا رأی ما پایین بیاد، معلوم بشه این کار به نفع مردمه، حتما انجام بدیم. خب آخه آدم عاقل رأی رو مگه خود مردم نمیدن؟ پس چرا باید به خاطر انجام کاری که به نفعشون بوده رأی تو کم بشه؟ خب چون حتما میدونی غلط که داری میکنی به نفع خودته نه به نفع مردم. شما به کوبش کبیرم که نگاه میکنی برو تخت جمشید دیگه، یه زن بی‌حجاب نمیبینی. اگه ملاک نگاره های تخت جمشیدی که خب اونجا که میری تصویر آخوند و گشت ارشاد ارزشی هم نمیبینی.
خود این غربی‌ها مگه ندارن؟ مگه فیلم‌های وسترن شما نمی‌بینید یک نشون دامن کوتاه ندارن؟ آره اصلا کلینت ایستوود و جان وین و پل نیومن همه عضو پایگاه بسیج غرب وحشی بودن. صبح تا ظهر میرفتن دوئل، بعد از ظهر با اسب ارشاد میومدن امر به معروف میکردن. اینجا پارک فناوری و نوآوری در شهر قم هست و افتتاح از طرح فیبر نوری در این استان اولین برنامه کاری آقای رئیسی بود. خوش به حال قومیا واقعا. شهرشون پارک فناوری داره، پارک معمولی داره، زیارتگاه داره، دریاچه نمک داره، بازارچه سنتی داره، تفرجگاه داره و از همه مهمتر بزرگترین باغ وحش خاورمیانه هم اونجاست. استان قم ویژگی که داره چون مهد علم و دانش در تولید محتوا بسیار نقش آفرینه. در تولید چه محتواییش؟ محتویاتی که داخل معده و رودشونه؟ و تاکید دیگر رئیس جمهور بر سرعت اینترنت. یکی از نکاتی که من از ابتدا با آقای وزیر میگفتم مسئله ضرورت سرعت و شتاب در ارتباطات. حتی اون که گیم یه بازی سرگرمی رو داره انجام میده اونم نباید ازش حالگیری بشه. از این سخنان آقای رئیس جمهور در پارک علم و فناوری قم معلومه که این پارک هر چی نداشته باشه ولی ساقیای با وجدانی داره که جنس خوب دست مشتری میدن. مگه نه؟ بله. ای وای سید چرا داریم میریم بالا؟ مگه چیزی زدیم؟ فکر نکنم حاجی، قرار بود شب که میایم خونه شما بریم فضا. شربت مربت هم که نخوردی؟ نکنه اسرائیل انگولکمون کرده؟ نه بابا من که چیزی حس نکردم. حاجی فکر کنم فضایی‌ها دزدیدن ساکت باش بذار باهاش ارتباط برقرار کنم. هلو how are you؟ هوا خوب؟ ما از یک سیاره دیگه آمدیم تا با موجودات سیاره شما آشنا بشیم. خب اشتباه کردید، ما خودمون میخوایم از دست نصف کشورهای جهان راحت بشیم از بس که خطرناکه. جدی؟ خب ما میتونیم نابودشون کنیم. ایول یعنی میتونی الان آمریکا رو نابود کنی؟ پس چید بگو کجای سیارتونه؟ خب آمریکا کجای نقشه میشه حاجی؟ سمت غرب انگلیس میشه قاعدتاً. انگلیس هم که جنوب آفریقاست. ای بابا چرا آمریکای جنوبی رو زدی؟ ای تو روح احمدی نژاد مگه نگفتی انگلیس جنوب آفریقاست؟ نه توجه کن آمریکا یک کشور ابرقدرت اتمیه. چی؟ ابرقدرت؟ نه بابا قدرتش پوشالیه. ابرقدرت چیه؟ آره راست میگی، یک کشور بدبخت که 4 تا موشک اتمی هم داره. گرفتم الان ردیفش میکنم. بازم اشتباه زدی که زدی کره شمالی رو نابود کردی. بذار من توضیح بدم. آمریکا کشوریه که قدرت اتمی داره، مردمش رو سرکوب میکنه، کشورهای جهان رو تهدید میکنه. خلاصه مصیبتی شده برای دنیا. فهمیدم کجا رو میگی. آقامون پوتین و روسیه رو چرا پوتر کردی؟ خب توصیفات شما با این نقطه از زمین مطابقت داشت. عزیزم چرا خنگ بازی در میاری؟ ببین تو آمریکا برای زنان هیچ ارزشی قائل نیستن، فقط نگاه جنسیتی به زن دارن. آهان خب زودتر میگفتی. خاک تو سرت نصف خاورمیانه رو که بروندی. چرا راست و نشونه میگیری چپ رو میزنی؟ اون وقت از موشک‌های ما ایراد میگیرن ته سوخته ها. نخواستی مثلا کلشو بزن پوتش راحت چی؟ والا موجود فضایی انقدر گیج ندیده بودیم. و این گونه بود که نسل موجودات پس از نابودی زمین به شکل دیگری در نقطه ای از فضا به حیات خود ادامه داد. سلام سینا جان. چه خبر؟ خوبی؟ روبرا؟ خبر؟ آره یک سوال دارم. جونم بگو ازم. بپرس. همه سوالاتو بپرس. ببین سینا جمعه سوال خیلی هم مهمه. این آقایی که الان فرمودن که نه فیلم میبینن نه موسیقی گوش میکنن توی مونولوگ صلوات که تو ماشین میفرسته. صلوات میفرسته. رانندگی صلوات میفرسته. کافیه چیکاره است؟
چی بود اصلا داستان؟ مهم چرا اینه که چیزی یکی از ندیده؟ مسئولین مملکت ما محسوب میشه. فرهنگ و هنر و تاریخ و ادب همه اینا در دست این عزیزانه. چی فکر کردی؟ درستش همینه. درستش اینه؟ درستش اینه. مگه فکر کردی اینا از غرب وحشی اومدن؟ بابا غرب وحشی که غرب وحشی که اینا بیایم یکی از دستاندرکاران غرب وحشی نشون بدین ببینید اصلا چیه؟ ببین اینجوری وزیر اینجوریه. بیاد به جای سیامک. میتونه به جای سیامک بیاد، سیامک بیاد بشینه جای من. فقط وحشیه. عیبش اینه که وحشی. فقط اینا وحشی ان. آره. مشکلشون اینه که وحشی ان. البته همین که گیتار داره میزنه این خودش هم مشکله ها. بله. این خودش مسئله است. درست. به جای اینکه صلوات بفرسته اون بالا، یا صلیب بکشه بالا برای یه کاری بکنه که نشون بده که انسان با ایمانیه، این داره گیتار میزنه. صفحه اینستاگرام تو بازه راستی؟ آره بابا بازه. بازه صفحه اینستاگرام؟ معلومه. خب برو برش بیارش. چرا بعد یه کاری بکنی. بعد بری توی ستینگ. آره، بعد بری توی ستینگ بیوگرافی تو این بیوگرافی که نوشتی این بغلش پرچم ایران پرچم ایران بذاری، بعد بغلش هم بنویسی تابع قوانین جمهوری اسلامی. نه باید بکنی، این کار باید بکنی. چیزی فرستادی تو مگه واسه من بابا؟ میگم چی فرستادی؟ خبر نداری مگه؟ نه. ای بابا. پلیس بعد از این پلیس عزیزمون، پلیس عزیزمون بعد که تمام قاتلا و دزدا و اختلاسگرا و آدمکشا و اسیدپاشو اینا همه رو گرفته، گلو بیکارم بیچاره. بیکارم. رفتن تو اینترنت ببینن کی اونجا روسری سرش نیست، اونجا خره یارو رو تو اینترنت بگیرن. بله. فرمانده انتظامی غرب استان تهران از شناسایی و برخورد با 21 صفحه اینستاگرامی هنجار شکن در غرب استان خبر داد. یعنی الان صفحه ما هم هنجار شکن. تو که اصلا خودت هم هنجار شکنی الان با این لباسی که من چیکار کردم آخه چیکار کنم؟ من واقعا فقط خواهش میکنم شادی جان برای حفظ آبروی برنامه هم شده اگه عکس میذاری حتما با چادر چاقچوب بده. اینجوری نذار واقعا این چیه؟ چه جوری آخه؟ نظرتون رو به عنوان یه خانم در مورد این فیلم بگین که همچین پوشش رو شما خودتون قبول میکنین یا نه؟ نه اصلا اینجوری نه. نه حقیقتش چون با فرهنگ کشور ما نمیخوره. یعنی این نکته خیلی مهم هست تو گزارش اینا. توجه کردی؟ بله. همه به صورت 100% موافقن با اینا. 100%. یعنی یه نفر اینجا نیست بگین آقا چه مشکلی دارین. همه بدون استثنا. یعنی تو سناریو نوشتنشون به عقلشون نمیرسه حداقل یه آمار الکی. این همون نظرسنجی‌های تخیلیشون که میگن مثلا 70% 80% دارن برنامه رو نگاه میکنن. یه چیز جفنگی اونجوری درست کنید. 10 نفر رو نشون بدین عین 10 نفر بعد عین نظر شما رو تایید کنن. خب ابله یه نفر مخالفت کنه حداقل. کسی که با این پوشش میاد بیرون حرف گوش نمیکنه بعد چیکار کنم باش؟ حالا یک لحظه شالم بیفته اینا یه خانمی خیلی محترمانه و آروم گفته من هم موقع شالمو سر کردم. محترمانه بودنش مهمه. چه جوری یعنی؟ ببین یعنی فرض کن مثلا من یه آمر به معروفم. بله. خب. تو هم یه زن بد حجابی مثلا. متوجه شدی قشنگ؟ من بد حجاب. خب. من اگر بیام بگم مثلا اوی روسری تو سرت کن. تو گوش نمیدی که پس توجه نمی‌کنی که. ولی مثلا اگر بیام بگم سلام خانم محترم ببخشید مصدق اوقات شریفتون شدم خواستم اگر اجازه بدین بنده چند لحظه این کله ناقابل رو در ماتحت شما فرو کنم و بگم نظر بنده در رابطه با لباسی که پوشیدین چندان مثبت نیست. ببینید چه تاثیرگذارتره؟ خیلی اثرگذار بود. پاشه برو چادرتو بپوش. همراه ما باشید. شادی خانم مهمون امشب همه کار است. یعنی هر چی تو فکر کنی، هر کاری تو فکر بکنین انجام داده تو زندگیش. از گویندگی رادیو بگو برنامه گذاشته، توی فعالیت‌های مختلف فرهنگی هنری حضور داشته. آره میدونم. خیلی پرکاره. خیلی پرکاره. چجوری معرفیش کنیم؟ چی بگیم؟ به اسمش. به اسمش. بیتا میلانیان. خیلی ممنون. مرسی که بزرگه رو واسه من آوردی و سپاسگزارم. امن و امان باشه ها اون پشت نگهش می‌داری. روشم نوشتی مال شادی؟ اون چون اتوگراف داره لوگوی خودمه. ببین اگه اسم نذاشته بودی که من نمیذاشتم اونجا. الان گفتم کوچیکی گفتم. مال من اجازه بدین سلام علیک بکنیم بعد حالا چه؟ سلام عزیزم حالت چطوره؟ خوبی؟ عالی. خب بالاخره شد زود بازش کن. اتفاقا بازش کن بعدش بازش می‌کنیم. حالا یه خورده حال احوال خودتو بپرسیم ببینیم چه خبر خوبی؟
عالی. مرسی که بالاخره ما تونستیم بیایم به شهر لندن. کنفرانس بانوان هستش و من توی یکی از پنل‌ها یکی از سخنرانان بله توی فراموش بعضی اوقات در مورد هوش مصنوعی می‌خوایم صحبت بکنیم. باریکلا، خیلی مسئله مهمه. اون یه قسمت رو من معرفی داشتی می‌کردی که چقدر لطف داشتی. این یه قسمت رو از جا انداختیم که 30 سال کار درآمدم، ببخشید نزدیک 30 سال از کار مخابرات و توی تک بودم. من گفتم همه رو گفتم می‌خواستم اسم ببرم از تمام کارهایی که تو در طول زندگیت انجام دادی. اصلا نمی‌ره تو هنوز نیومده بودی بشینی. من هنوز داشتم میگفتم. نه ولی یکی از قسمت‌های مهم کاری من که اتفاقا خیلی‌ها در جامعه ایرانی کمتر می‌دونن، چون بیشتر کارهای فرهنگی، هنری، اجتماعی ما بیشتر شاید توی سوشال میدیا یا پابلیک دیده شده. کار اصلیم یا درآمدم یا شغل اصلیم تو همین کار تک و کامیونیکیشن یا تکنولوژی یا مخابرات، تلکامیونیکیشن مخابرات بوده و این اون شغل بوده که کارهای مارکتینگ و بازاریابی در اون بیشتر انجام دادم. با شرکت‌های بسیار بزرگ جهانی کار کردم و از اون قسمت بوده که تونستم هر چی که یاد گرفتم از حوزه بیزنس یا حرفه‌ای بتونم بیارم در جامعه ایرانی برگردونم در کار غیر انتفاعی، هنری و اجتماعی. آخه ببین دو تا مقوله کاملا متفاوتن. تکنولوژی و ارتباطات و هوش مصنوعی و اینترنت و اپلیکیشن، برنامه رادیویی و کارهای فرهنگی و برنامه‌های مختلف و فرهنگ فاوندیشن هم فکر می‌کنم بله فاوندینگ اگزیکیتیو دایرکتورش بودم و تمام اینا یه چیزای کاملا مجزاست. خب این چه جوری اینا ترک نخورده اینا چه جوری؟ یه جورایی فکر می‌کنم اون موقعی که ببینید من سال 1989 اومدم آمریکا، سال 1986 هم از ایران اومدم بیرون، یعنی چی بیش از 38 سال از ایران بیرون هستم و تو سن میتونم بگم 25-6 سالگی بوده که مثلا 4-5 سال بود کار حرفه‌ای بودم و اینا، انگار یه چیزی من کشوند برگردوند به جامعه ایرانی. ولی خب کدوم بیشتر دوست داری؟ خودت کدوم بیشتر دوست داری؟ ببینید نمیتونم بینشون فرق بذارم، برای اینکه اون اتفاقی که توی دنیای بیزنسی و حرفه‌ای تک و اینا میفته یه چیزیه که داره من هر روز دارم ازش یاد میگیرم و این رشدی که توی دنیا داره اتفاق میفته اگه تکنولوژی و کامیونیکیشن نباشه واقعا اصلا دنیا وجود نداره. زمان پندمیک اگه خودتون مثلا یه مثال بسیار بارزیه که شما اگه ما زمان پندمیک تکنولوژی و کامیونیکیشن نبود یعنی اصلا تمام دنیا به هم میریخت. با وجود اون و تمام پیشرفتایی که اتفاقا تو همون زمان پندمیک پیش اومد که چطوری ما میتونیم با همدیگه بهتر کامیونیکیت کنیم، با همدیگه رابطه پیدا بکنیم. مثلا برنامه‌سازی تلویزیونی شکلش عوض شد بعد دقیقاً. و اتفاقا هم موقع بود که تو توی سوشال میدیا حضور بیشتری پیدا کردی. سعی کردم از طریق اطلاع رسانی درست در مورد پندمیک چطور باستی چه کار باید کرد و اینها. خیلی به نظر من اون قسمتش خب برای من خیلی جذابه، برای اینکه واقعا دارم هر روز چیز یاد میگیرم. همین هوش مصنوعی و الان واسه کمپانی کار مشاوره میکنم که برای به استارتاپ ها کمک میکنیم چطوری موفق بشن. خودمون هم یه استارتاپیم. یعنی ببینید چه شکلی هوش مصنوعی از طریق هوش مصنوعی و تمام چیزای جاذبی که با اون میادش. ولی خب در جواب سوال شما کارهای فرهنگی و هنری اجتماعی اصلا یه جای دیگه داره. چجوری وقت می‌کنی؟ وقت کردنش خیلی مسئله مهم‌تریه. بعد تو پیج داری، پیج موفق آشپزی داری. آشپزی هم پیج داره؟ بله نمیگه که بعضی یه لحظه ببخشید یه سر بریم به اتاق فرمان برگردم ببینم بهتره که وضعیت قرمز شد. خواهش می‌کنم. خب از پیج آشپزی میگفتی. معلوم شد که بچه‌ها خیلی دستپختش خوبه و همینطور به عنوان آشپز هم میتونستیم معرفیش بکنیم. شف هر وقت غذا نداشتیم بگیم من خودم در خدمتتونم. الان اینجا آشپزخونه داریم. ما آشپزخونه رو که داریم. من تعدیق فقط بلدم درست کنم. این پیج آشپزی رو زدی واسه تعدیق فقط؟ اصلا زمان پندمیک اسم من شده بود کوین آف تعدیق. جدی میگی؟ اینقدر خوب تعدیق درست می‌کنی؟
برمیگرده به سلف کیر. به فارسی چی میشه سلف کیر؟ آدم از خودش مراقبت کرد. یه چیزیه که بیشتر انسان‌ها تو دنیا به خاطر این زندگی‌های پر از تلاطم و پر از مشغله‌ای که داریم یادمون میره که از خودمون برسیم. و اگه آدم از خودش نگهداری نکنه، به خصوص سلامتش، به هیچکی، به جامعه، به هیچ چیزی نمیتونه برسه. این بیتاز کیچن شروع کردم وقتی برگشتم از یکی از مسافرت‌ها، غذاهای ساده و سریع رو روی موقع فیسبوک می‌ذاشتیم. خیلی این چون میگن گل کرد و دوستان خوشش اومد که چطوری میشه غذاهای ایرانی به خصوص رو خیلی سالم و سریع درست کرد. دیگه بعد از یک سال چون کارم مارکتینگ و اینا گفتم نمیشه. پیتا میلانیان یه کاراکتر داره، یه پرسونا داره، این یه چیز جداگونه است. شاید سینا جون از آشپزی من خوشش نیاد، مثلا اون شادی جو خوشش میاد. برای پیتاز کیچن اینجوری به وجود اومدش و دیگه زمان پندمیک هم خیلی بیشتر تمرکز کردم روی این داستان و فقط این نبود که خودم آشپزی کنم، که بیشتر غذاهای ویگان، پلانت بیس و گلوتن فری درست می‌کردم و خیلی این پاپولار شدش و بعد مهمان‌های شف می آوردم توی برنامه خودش شو تلویزیونی خودش. آره خیلی باحال بود. خیلی هماهنگی داشتیم با خیلی از بچه‌ها. اتفاقا همینجا لندن با هم دیگه لایو کوکینگ شو داشتیم. این کوکینگ لایو شادی هم یه دفعه بذارید. شادی هم خیلی دستپختش میگه خوبه. ما که تا هر چی دوست داری با درست کلا تعریفشو میکنه. خلاصه این داستان بیتاز کیچن بیشتر هدف اصلیش این بودش که چطوری میتونیم در منزل خودمون غذاهای سالم درست بکنیم، سریع و بیشتر به خودمون برسیم و در کنار اون خب ورزش مهمه، مدیتیشن مهمه، همه این چیزا. خب خیلی هم خوبه. آره. تنها عضو خانواده‌تونی؟ من 2 تا برادر بزرگتر از خودم دارم که یکیشون متاسفانه سال پیش ما رفت از این دنیا، مرسی، ولی یه برادر 6 سال از خودم بزرگتر دارم ولی توی لس آنجلس زندگی نمی‌کنه. برای من میشه گفت تنها فرزند خانواده‌ام در کنار مادر پدرم. چی شد که اومدی بیرون از ایران؟ سال بسیار خوبی است. درست اواسط جنگ ایران و عراق بود، سال 1986 میلادی و مادر من و خانواده مادریم خیلی دوست داشتن ایران بمونن و ایران زندگی کنن و پدر من چون همه خانواده پدرم بیرون بودن دلشون می‌خواست بیان بیرون، تا اینکه یه روزی من رو تو خیابون به خاطر چی گرفتن؟ حجاب در سن 12 سالگی و 12 سالگی از راه دور اینا رو دیدم، یهو اصلا ناخودآگاه برگشتم، برگردوندم، شروع کردم دویدن سرم که برگردوندم اونجا واسدن سر کوچه تا منو دیدن دوباره اومدن اینطوری تو جدول خیابون اومدن کنار تروریست گرفتن. یعنی اصلا یه چیزی میشنویم می‌خواستم منو سوار کنم و اون موقع میدونستیم که اگه سوار سارالله بشید تمام گشت سارالله بود. خلاصه دیگه با هزار نمیدونم چه جالب بود. من گشت سارالله رو خیلی وقت بود اسمش نشنیده به کمیته میشناختیم و ماشینا پاترول کمیته اینا. گشت سارالله بود اسمش روش بود. بعد دو تایی بودن دیگه، یکیش پاترول بودش آقایون بودن، یکیش خانم‌ها توی پیکان بود یا چی بود. خلاصه انقدر التماس کردم، انقدر گفتم من هم میدونی من چی میگفتن تو دستت اعلامیه بوده سوارشو ببینیم. فکر می‌کردم مثلا من مجاهدم. خلاصه یعنی یه چیز وحشتناکی بود و من به مامانم نگفتم تا اینکه دختر خالم 3 ماه بعد به مامانم گفت که میدونستی خالیکتی دخترتو می‌خواستن بگیرن. اونجا بودش که دیگه خیلی هم دیگه بدترین زمان بود. بعدی حتما یادتونه دیگه جنگ و بمباران‌ها و اینا و تصمیم گرفت از 2 هفته من و مادرم از ایران اول اومدیم بیرون، پناهنده آلمان بودیم. همه ایرانی‌هایی که خاک و وطنشون رو ترک کردن و همه اون خاطرات و هر چی که داشتن و ریشه‌شون رو بریدن و از کشور خارج شدن، داستان‌های بسیار تلخ و سخت و شنیدنی دارن که حالا داستان تو هم یکیش بوده. بله. و یه جنبه دیگه از زندگی پرمشغله تو خانواده‌ای که الان داری و داری بزرگشون میکنی، اونو از اون بگو. من خب 2 کلاسیکی کردم البته، برای که تا من میگم 5 تا نوه دارم همه میگن 5 تا نوه 5 تا نوه آره. بعد بفرستینشون ایران برای همکاری با ستاد فرزندآوری و میتونه قشنگ اگزمپلری هستن. آره نه ولی یکیشون گلتر و عزیزتر هستن و میگم هر کسی داستان زندگیش و اون پروسه زندگیش فرق میکنه. هر یک کسی خودش بچه دار میشه، یک کسی نمیتونه بچه دار بشه، یک کسی میره به کسی بچه به فرزندی قبول میکنه و هر کسی به نظر من زندگیش
به خودش ربط داره و اون قسمت و یا اون جرنی که داشته براش اتفاق میفته. این داستان من هست، جرنی من هست و من بسیار خوشحالم که تونستم این امیدوارم دخترایی که توی ایران هستن و دارن برنامه رو میبینن و دارن فکر میکنن آیندهشون رو خارج از کشور بنا بکنن، سختی ها و مشکلات و حرفایی که تو زدی رو بشنون و ازش استفاده بکنن. اما ما قبل از اینکه مصاحبه رو تموم بکنیم یه بازی هم با مهمون داریم که حالا مهمونی که نمیشه بازی من که به هر حال انقدر فعالیت هنری کرده باید یه سری اطلاعات هنری هم داشته باشه که ما الان محکش میزنیم براتون. همراه ما خطرناک شد. دیگه پیتا جان دیگه الان باید ثابت کنی ثابت کنی تمام حرفایی که زدی درست بوده یا نه. بر اساس این معمایی که ما طرح کردیم این معما واقعیت تو رو میکنه. وای دادم وای. این معما زندگی تو رو رو میکنه. خروجی کجا بود؟ زیر و رو میکنه. برو بریم. اولین اینا اموجیه. خب ما با اموجی یک روایت، یه داستانی، یه چیزی رو میخوایم به تو بگیم. اینا قبلا نگفته بودی. حالا الان داریم بهت میگیم دیگه. گوش بده. تو فکر می‌کنی اولین اموجی که شماره 1 چی باشه زیرش؟ مثلا میتونی راحت بگی، میتونی بگی مثلا صورت، مثلا شیء، مثلا قلبه. خب باز کن. نه باز کن ببینم قلب باشه. من فقط اگه قلب باشه. باز کنید شماره 1 رو بچه‌ها. خب میکروفونه. خب این از میکروفون. خب آهنگه؟ این یعنی آهنگه. خب یا مثلا خواننده؟ آهنگ خواننده میتونه باشه، زمینه موسیقی. دیگه به هر حال یا میکروفون داره یا باید گوینده باشه یا خواننده دیگه. من می‌خواستم ولی خب اوکی حالا میکروفون باشه. آفرین 4 تا دارم. در مورد آهنگ. در مورد آهنگه یا خواننده. من میگم خواننده. خب بگو تو حالا همون خواننده شو. خواننده آهنگ. خب اوکی حالا یه چیز دیگه آهنگو باید حدس بزنی یا خواننده رو نمیدونم. هر دو رو. الان نمیتونی حدس بزنی دیگه. دومی رو روشن کن. تو هم حدس بزن دیگه نمیشه. من چه میدونم، من میکروفونو دارم میبینم. میگی چی؟ میگی خواننده یا آهنگ؟ من فکر میکنم آهنگه. شما میگی خواننده. خیلی دومی رو باز کنی. نمیشه هر دو باشه. هنرپیشه هم هست؟ بله، هم خواننده است هم هنرپیشه. آفرین. بردم. چی بردی؟ صبر کن. هم خواننده است هم هنرپیشه. ولی بگم که مهناز افشار. گوگوش. مگه آهنگ میخونه گوگوش؟ میتونه باشه. گوگوش حدس خوبیه ولی نه، اشتباهه. شما برسونید. خب وایسید یکی دیگه روشن بکنیم. میخواین حدس بزنیم همچنان؟ نه بریم. چون نمیشه تا صبح که همه رو بگیم. خب همه رو میتونیم بگیم. هم خواننده است هم هنرپیشه است. حالا از الان تو گفتی یکی، نگفتی. غلط بود دیگه. گوگوش گفتی غلط بود. برو 3. گوگوش. اوکی برو 3. زورکی. اینا چی الان؟ ما دو تا داداشیم. چیان؟ دوستن چیان؟ مردن یا زنن؟ حالا میشه دو تا آدمن دیگه، دوستن ها؟ چی میتونه باشه؟ دوست هستن؟ بله. مثلا اینه که مثلا کامران هومن که نیست. نه. کامران هومن؟ نه. کامران هومن آخه بازیگر نیست. میتونه خواننده. یه سرنخ بهت میگم. این کلمه اول آهنگشه. یک آهنگ معروفی دارن ایشون که این کلمه میاد اولش. این کلمه‌ای که الان میبینید دوست. خب دوست شبیه دوست چیه؟ یه کلمه دیگه برای دوست. رفیق. خب یار. سینا. یار خوش زبون. نه یار بعدیش پس باز کنیم براتون. بعدیشو باز کنیم ببینم. یار چی؟ آخه یار هنرپیشه و خواننده و کیک. یار شیرین. یار شیرین. من خواننده‌اش کیه؟ یار شیرین. خواننده‌اش کیه؟ لیلا فروغ. بچه‌های دیگه همون بر گفتم. ببین اصلا تو نداشتی این استعداد رو. بچه‌های تیم خودم گفتم ما بردیم یعنی کلا. منم کردیت بچه‌ها رو میگیرم. هر کی تو تیم من بگه من بردم. برای همتون تهدیگ درست میکنم. تهدیگ درست میکنه بچه‌ها. بریم واسه تهدیگ. دستگیرش کنیم. خب شادی خانم رسیدیم به مهمون بخش موزیک. بله. چای رو که یادته؟ بله. مهمون برنامه بود، یکی از دختران جوان و با استعداد و موفق. بسیار موفق. ما اونجا توی برنامه قبلی اعلام نکردیم آیفون و اپل و کمپانی‌های بزرگ میرن موزیکای این هنرمند جوان رو ازش میخرن و توی محصولاتشون استفاده میکنن. کلی از فیلم‌های سینمایی هالیوود
کار درسته مهمون امشب اجرا داره برامون، تشویقش کنید. Run, I said run, gotta run, be on time. Run, run to the sun gun. Run, run to the sun gun. No, I ain't done. Get us started, better have fun. I'ma start a party, you run. We gon' have fun, we gon' have fun. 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 We gon' have fun. Oh, you ain't bad, so Olay, I don't mean to soap. There's another thing I can't slow down. Target shoot my bow. Hey, hey, you said where you at, how you wanna play? Where you look, said don't wanna dance. We gon' have fun, we gon' have fun. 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 We gon' have fun, where you at? برنامه این هفته رسیدیم. امیدوارم این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین میخواین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرشیا برنامه رو به صورت دیجیتال میذاره، میتونید تماشا بفرمایید. در رابطه با برنامه امشب اگه نظری، پیشنهادی، انتقادی، فوشی چیزی دارید میتونید فوشا رو زیر پیج من. بله، بقیه‌اش هم مهر و محبت و عشق و علاقه رو زیر پیج من. اینستاگراممون البته. شبتون بخیر.